سلام دوستای عزیز، انجینر عبدالصبور هستم و شما را به چنل یوتیوب استم سوال و صفحات اجتماعی استم سوال خوش آمدید میگم. دوستای محترم، تا که شما در جریان قرار دارید از چنل یوتیوب استم سوال و صفحات اجتماعی استم سوال آموزش برنامه های انجینری به شکل هفتهوار منتشر می شود. اگر علاقه‌مند آموزش برنامه های انجینری هستین، لطفا چنل یوتیوب استم سوال را سابسکرایب نمایید، علامت زنگ را نیز بزنید و محض که ما ویدیوهای جدید منتشر می کنم شما جمله افراد می باشید که نوتیفیکیشن اپلود ویدیو جدید دریافت می کنید. و همچنان دوستای محترم، اگر علاقه‌مند به کتاب ها و کد های اپدیت انجینری هستین، لطفا وارد چنل تلگرام اسم سوال شوید. ما دو چنل به شکل روزمره کتاب های اپدیت و کد های اپدیت انجینری را برتان اپلود می کنم و شما می توانید از چنل به شکل رایگان کد ها و کتاب های اپدیت انجینری را با کیفیت عالی دانلود کنید. دوستان محترم، در ویدیوهای قبلی ما شما در برنامه ایتابز 2018 دانستیم قسمت های مختلف برنامه ایتابز بخوانیم و همچنان ساختمان های فلزی و کانکریتی را طرح و دیزاین نمودیم که در ساختمان های کانکریتی پایه، اسلاب و گاده را دیزاین کردیم و همچنان در ساختمان های فلزی ما شما پایه، اسلاب، گادر، تراس، برسینگ و اجزای مختلف ساختمان های فلزی را طرح و دیزاین نمودیم. اما دوستای محترم، جزء اساسی ساختمان تهداب است که تا فعلا ما شما بالای تهداب ها کار نکردیم. دوستای محترم، به می اساس ما براتان برنامه سیف 2016 را انتخاب کردیم تا ما شما بتانیم در برنامه سیف 2016 تهداب های ساختمان ها را طرح و دیزاین بکنیم. اما دوستای محترم، قبل از اینکه ما شما پروژه را در برنامه سیف 2016 شروع کنیم، باید نصب کردن برنامه سیف 2016، فعال کردن برنامه 2016 را بیاموزیم و همچنان با محیط کاری برنامه سیف 2016 آشنا شویم. دوستای محترم، برنامه سیف 2016 مانند برنامه ایتابز 2018 و یا 2019 کار میکنه. سیف 2016 17 18 مختلف ورژنش موجود است، اما ما برتان ویدیو هم نصب کردن برنامه سیف 2016 هم فعال کردن برنامه سیف 2016 را تدریس میکنم. دوستای محترم، ما شما در ویدیوهای قبلی تمام ساختمان ها را کار کردیم. باز یک ساختمان ما شما میتونیم امپورت کنیم در برنامه سیف 2016 و از او قسمت تهداب طرح و دیزاین کنیم. دوستان محترم، بدون ضیاع وقت وارد صفحه کامپیوتر می شویم و اول می آموزیم که چطور برنامه نصب فعال می شود. برنامه سیف 2016 چه قسم منوها داره و چطور ما می توانیم در برنامه سیف 2016 کار کنیم. باز در ویدیوی بعدی انشاءالله ما شما عملا ساختمان را که پایه، اسلاب و گادر طرح و دیزاین کرده بودیم، او برنامه را او پروژه را ما شما از برنامه ایتابز 2018 وارد برنامه سیف 2016 میکنیم و تهدابایش طرح و دیزاین میکنیم. پس بدون ضیاع وقت وارد صفحه کامپیوتر میشیم و برنامه را اینستال میکنیم. خب دوستای محترم، قبل از اینکه ما شما سیف اینستال کنیم، اول باید ارتباط خود با اینترنت قطع کنیم. از قسمت اینترنت باید آف باشه. آنتی ویروس خود ما شما غیر فعال میکنیم، فیوز پروتکشن میکنیم و همچنان این قسمت وقتی که آنتی ویروس ما بند شد میم در کنترل پینل، از این قسمت فایروال هم ترن آف، اینا را هم آف میکنیم. بعد از او ما شما سیف اینستال میکنیم. خب به خاطر اینستالیشن برنامه سیف 2016 اندی قسمت رایت کلیک میکنیم، میگیم اکسترکت فایل. اکسترکت فایل هی را نمیگیریم که فایل های ما در روی دسکتاپ دید میشه، فقط میگیم اکسترکت فایل. از این قسمت میگیم اوکی. فایل ما از زب اول اکسترکت شد. باز هم رایت کلیک میکنیم، میگیم اوپن. اینجاست readme text. اینی www.youtube.com/ASTM سوال پاسورد است. این را کاپی میکنیم، از این قسمت میگیریم، میگیم کنترل سی، این صفحه را کلوز میکنیم، فایل ما اکسترکت میکنیم، میگیم اکسترکت فایل. خب
رایت کلیک میکنیم، پاسورد میخواه، پاسورد را که کاپی کرده بودیم دی قسمت پیست میکنیم. اگر شو کنیم همینه که www.youtube.com/ASTM سوال کامون لینک چینل هم است او از پاسوردش میگیم اوکی. خب فایل اکسترکت شد، باز دبل کلیک میکنیم، ستاپ رن میکنیم، دبل کلیک میکنیم، رایت کلیک میکنیم، اوپن. منتظر میباشیم تا ستاپ تمامش رن شود. خب صفحه را مینیمایز میکنیم. دوستان محترم برنامه انجینری را انستالیشنش کم وقت گیر است. باز میگیم next I accept next. ارگنایزیشن و یوزر نیمتان اگر میتین خوب، اگر نمیتین هیچ next. خب اگر در درایو سی شما جای داشتین درست، اگر نه شما میتونین اگر دیگه درایو اینستال کنین میتونین از این قسمت اما لوکیشن اینستالیشن شما چینج کنین. ما در درایو سی اینستال میکنم next اینستال. دوستان محترم کوشش کنین ویدیو را اسکیپ نکنین یا هم بعض قسمتاش تیر نکنین تا شما بتانین درست‌تر اینستال کنین. Do you want to دی قسمت که آمدی استودنت لایسنس میگیم نو و فینیش. خب دوستان محترم برنامه اینستال شد، حالا فعال میکنیم برنامه را. باز هم رای میم دمی فولدر را که اکسترکت کرده بودیم، اینجا یک فولدر از بنام گردو ای را اوپن میکنیم، سرزینی دبل کلیک میکنیم یا رایت کلیک میکنیم میگیم اوپن. خب از اینجا کیجن کاپی میکنیم، کاپی ای را مینیمایز میکنیم، مینیمایز میم بدون از اینکه ما په برنامه رن کنیم سرزی رایت کلیک میکنیم میگیم اوپن فایل لوکیشن. خب دی قسمت میگیم پیست کانتینیو. باز اینو کیجن دیجا رن میکنیم، رن از ادمنستریتور رن پرس any key to continue. یک قسمت شد ایره میگیم کلوز. باز هم میم دمی فولدر ما از یک قسمت میگیم پچ رن از ادمنستریتور دن. باز میگیم اوکی. اینجا بر ما شما سیف لودر بنامش یک شرکت دیگه جو شد. ما شما میتونیم توسط زینمی هم سیف فایل کنیم، نه توسط زی فایل. اگر میخوایم که شرکتش هم به شکل اینمیش ای شرکت به این شکل بیایم، اینجا رایت کلیک میکنیم، میم در پراپرتی، از این قسمت میم چینج آیکن، اینی لینک کاپی میکنیم میگیم کاپی کانسل میم دی رایت کلیک میکنیم پراپرتی شارکت اینجا میم چینج لوکیشن. اونمو فایل را لینک را که کاپی کرده بودیم دیجا میگیمش پیست. وقتی که پیست گفتیم میگیم اوکی. من شارکت به این شکل شد. باز هم میگیم اوکی و اوکی. میبینین اینال ای را ما دیلیت میکنیم. خب ای را هم رینیم میکنیم، سیف 2016 را میمانیم، لودرش هم پاک میکنیم. خب حالا رایت کلیک میکنیم میگیم اوپن. یعنی دوستان محترم به می سادگی بود که برنامه سیف 2016 ما شما انستال شده. در قسمت هلپ بیایم about میبینید درباره سیف 2016 و لایسنس انفو بر ما شما معلومات میتم. خب دوستان محترم سیف تقریبا فکر کنین که تمام کماند ها و مینوهایش 90% مثل ایتابز برنامهش کار میکنه. اگر در قسمت ما شما به فایل نیو مدل است و نیو مدل فرام اگزیستینگ فایل است یا اوپن است یا امپورت است که باز انشالله در درسای بعدی ما شما میتونیم سر تمام قسمت هایش گپ بزنیم. این هم به مثل ایتابز 2018 یا دیگه ورژن ایتابز داره یک مدل اکسپلورر داره، دی خوبی هم است که دیتیل هم میکنه. اگر در قسمت ما شما بیم در فایل نیو مدل یا باز
این قسم یک ویندو بر ما شما مثل که دی تابز یک ویندو اوپن میشد، اینجا بر ما شما یک ویندو اوپن میشه. باز اینجا دیزاین کد ما شما انتخاب کرده میتونیم که ما شما اونم سلاب یا فاندیشن را که دیزاین میکنیم توسط کدام کد دیزاین میکنیم. از اونجا از باز دیزاین پرفرنسز، قبل از اینکه ما شما دیزاین پرفرنس رو یا سرچ کار کنیم اول میم ده یونیت از این قسمت مودیفای. باز ما شما میتونیم یونیت خدا یو اس دیفالت بگیریم یا هم سیستم متریک. البته این با سیستم اگر سرزی کلیک کنیم میبینیم که اف پی اس سیستمش کار میکنه. اگر سر متریک بیم باز نه متریک با سیستم کیلو نیوتن کار میکنه. اگر میخواستیم کیلو نیوتن رو به کیلوگرم تبدیل کنیم باز میتونیم سرزی قسمت کلیک کنیم. از اینجا می فرضاً میگیریم کیلوگرم فورس. اوکی میبینید تمامش به کیلوگرم بر ما شما تبدیل شده. از این قسمت میگیمش اوکی. باز این قسمت می پروژکت انفورمیشن که پروژکت کلاینت فرضاً کی است، فرضاً MUDL یا Ministry of Urban Development and Land است. نام پروژه است فرضاً در کجای نام پروژه چی است، فرضاً دیستریکت کمپلکس است چی است، یا پروژکت نمبر است. هر پروژه از خود یک سریال نمبر خاص داشته می باشه. کمپانی نیم توسط کدام کمپانی نمی فاندیشن های اسلاب ها دیزاین شده است، چکرش کی است، فرضاً کی چکر سوپروایزر کی است، مدل نیم چی است. این قسمت است که ما شما در برنامه ایتابس همیره سرش مفصل گپ زده بودیم. بعد از او که ما شما ایره کردیم دیگه باز است دیزاین پرفرنس است، شو مودیفای است. از این قسمت ما شما باز هم میتونیم کد خدا انتخاب کنیم که توسط کدام است. دیگه در این قسمت شما میبینید که فی د تنشن کنترل است، فی د تنشن، فی د کمپریشن کنترل است و فی د شیر است که اینا تمامش اعداد طبق زینمی کد است. اگر ما شما کد تبدیل کنیم فرضاً میایم ما شما در کد BS یا برitish سیستم باز میبینید که نمی اعداد و ارقام کس نظر به کد تغییر میکنه. خب کوشش کنین دائما در قسمت ها شما دی جای تغییرات نبرین، نظر به اونمو کد را که شما استفاده میکنین اونمو خودش به شکل اتومات اینا را جور میکنه. باز دی قسمت مینیمم کاور سلاب است و مینیمم کاور بیم است و P/T چکر است. اینا رو باز دوستان محترم ما شما با قرار بخیر درس که شروع شد کار میکنیم. خب از این قسمت اگر بگویم اوکی باز میبینید اینجا ما شما میتونیم یک صفحه خالی رو وارد کنیم یا میتونیم ما شما فلت سلاب کار کنیم یا میتونیم فلت سلاب در پارامتر بیمز که ای سلاب است که البته تنها سلاب است و پایه است و در این قسمت های چارکن شما که میبینید اینا کتیبه ها داره و یا فلت سلاب است که باز پارامتر بیم که در چهار اطراف خود گادرها داره اما دیگه سلاب به شکل فلت است گادر نداره. یا هم توی سلاب است یا بیس مات اونمو تهدابای فرشی ما شما که میگیم یا از صفحه گریدون لیره میاریم یا ولف سلاب میاریم که هم کتیبه ها داره و یا هم گادرهای فرعی داره و هم گادرهای اساسی در چهار اطراف خود داره یا ریجید سلاب است یا هم سینگل فوتینگ است یا هم کامباین فوتینگ است. هر کدام میشه که ما شما دل ما بود سرش کار میکنیم اونمو رو سرش کلیک میکنیم مطابق از اونمو دایمنشن های خود جور میکنیم. فرضاً ما به خاطر از اینکه محیط کاری برنامه را که آشنا شدیم فرضاً فلت سلاب میگیریم. از این چون سیستم ما امکایس گرفته بودیم و در امکایس سیستمش یادمو سیستم متریک باز ما کیلوگرم گرفته بودیم. میبینیم که left edge distance است البته اونم پیکار اندازه ایش است یا از بازی ها از قرقرار ما شما کار میکنیم دید لود و لایف لود و سیناست. فرضاً از این قسمت ما شما میگیم اوکی تمامش رو بای دیفالت میگیریم. به این شکل بر ما شما یک فلت سلاب داخل شد در برنامه سیف. دوستان محترم ما شما مثل برنامه ایتابز میتونیم در سیف خود ما شما درا کنیم، خود ما شما یک چیز را دیفاین کنیم، هم میتونیم از برنامه ایتابز دی برنامه امپورت کنیم که چون ما شما در برنامه ایتابز لودینگ میکنیم، لود کامبینیشن میکنیم، رن میکنیم، پروژه را دیزاین میکنیم، گادرش دیزاین شده میباشه، سلاب دیزاین شده میباشه، نظر به اونمو قوه ها گادرها دیزاین شده می باشه. فقط به خاطر تهدابا ما برنامه را امپورت میکنیم در ایتابز اما ما در سیف اما ما شما میتونیم که دیجا هم خود ما به دلخواه خود دیفاین کنیم. دیجا قسمت می ما شما امپورت داریم ما شما که باز ما شما میتونیم
از این قسمت برای خود امپورت کنیم فایل ها را که از ایتابز به شکل سیو ما او را سیو میکنیمش یا ثبت میکنیمش. باز از اون قسمت که به شکل سیو ثبت شد باز امپورت میکنیم دیگه. اونمو فقط مو فورسای یا مو قوهایی که در برنامه ایتابز در قسمت تهدابا بالای هر مو سپورت در بالای هر ریاکشن که قوه های از سر قوه های عمودی ریاکشن به وجود آمده روی ریاکشن دیگه امپورت میشه و نظر بانمو ما شما برش میدانیم تهداب هم دایمنشنش هم تکنسش تعیین کنیم و هم مقدارهای سیخش تعیین کنیم. میبینید اینا هم به شکل برنامه تابز فایل مینیوش داره نیو مدل و نیو مدل فرام اگزیستینگ و اوپن سیو از و امپورت فرام مدل و این قسمت ها که تقریبا 90% شباهت به برنامه تابز داره. دیگه در قسمت ادیت اگه میایم شما میبینید که اندو ریدو کات و کاپی و پیست و ادیت گرید دیتا کی را هم شما در برنامه تابز خوانده بودیم. ادیت گرید دیتا فرضاً 8 متر در 8 متر است. اگه ما گریدا را کم کنیم یا زیاد کنیم میتونیم هم دیگه هم در برنامه تابز ما شما خوانده بودیم اینا را کار کنیم. همچنان میبینید قسمت هم ریپلیکیت داره مثل برنامه تابز. این برنامه تابز و ریپلیکیت تیزی هم کار میکنه که انشاءالله در درسای بعدی باز خواد کار کنیم. فرضاً مینوی ویو است که ست 3D ویو است. اگر سرچ کلیک کنیم با شکل 3D بر ما شما جور میشه. یا هم ست پلان ویو است که پلان ویوش باز با نظر به محور ایکس و وای است. اگر الیویشن باشه باز تی زایت است که الیویشن باز الیویشن های مختلف است. فرضاً نیره میگیریم سرچ کلیک میکنیم با شکل الیویشن است که اینجا هم شارکت هایش است. پس میایم در پلان دی قسمت ها است بر ما شما دیگهش از منوی دیفاین است. اگر ما خود ما دیفاین کرده باشیم اگر امپورت کرده بودیم خود ضرورت برای دیفاین متریال و چیزا نداره رسان از برنامه تابز میاد قسمت. اگر میخواستیم خود ما جداگانه دیفاین کنیم اکسلا بعد جور کنیم باز برش متریال دیفاین میکنیم. عیناً میبینید به مو ویندوی برنامه تابز اوپن میشه برای دیفاین متریالز و یا هم دیگه سلاب پراپرتی است و بیم پراپرتی است. تمام از قسمت ها رو باز انشاءالله در درسای بعدی ما شما میخوانیم. منوی دراس در دراس ناپاسو درا سلاب ریبار است و تمام قسمت ها رو میخوانیم. منوی سلکشن است و باز این مساین داره و دیزاین داره و رن داره و دیسپلی داره و دیتیل باز این یک چیز خوب دیگه داره که دیتیل هم میکنه و یا هم در تولز است که ما شما میتونیم دیگه قسمت های برزینا ما دانلود کنیم و برش سرزی قسمت اپلای کنیم و منوهای اضافی برای جور کنیم و هم در قسمت آپشن از یونت است میتونیم هم از این قسمت یونت ها رو جور کنیم هم از این قسمت میتونیم در جریان پیش از یک پروژه رو ما اوپن کنیم میتونیم ما شما سیستم یونت های خود جور کنیم که بازی منوها را کدام قسمتش که در برنامه تا سیف نو است انشاءالله وارا ما با شکل مفصل میخوانیم و کدام قسمتش که در برنامه تابز البته اونا تدریس شده است از اینجا باز به شکل خلاصه ما شما سرش تیر میشیم که اینجا هم میبینید که یک مدل اکسپلورر داره که اینجا هم بر ما شما مثل در برنامه تابز که مدل اکسپلورر داشتیم اینا هم داره بر ما شما بسیار کمک کرده میتونم. خب دوستان محترمی در اینستالیشن تمام شد و ما شما با محیط کاری سیف یک اندازه آشنایی پیدا کردیم. دوستان اگر به این سافتویر ضرورت داشتین ما سافت در چنل تلگرام به نشر میرسانم. شما میتونین از او قسمت ایره دانلود کنین به می شکل که ما انستال کردیم شما هم انستال کنین و در سار امرای ما قدم به قدم تعقیب کنین. خب دوستان محترمی بود نصب کردن برنامه سیف 2016 و همچنان آشنایی با محیط کاری سیف 2016. انشاءالله در ویدیوی بعدی ما شما یک ساختمان تهدابهایش طرح و دیزاین خواهم کرد. دوستان محترم قبل از اینکه از چینل یوتیوب تان خارج شوید من از شما خواهش دارم لطفا ویدیو را قبل از دانلود کردن یک بار از طریق چینل یوتیوب ASTM سوال واچ کنین بعد از شما میتونین دانلود کنین. دوستای محترم تا درس بعدی و ویدیوهای بعدی من شما را به خداوند کریم و رحیم میسپارم. وقت خوش. خدا حافظ.